رسول اکرم صلی الله علیه و سلم حدیث روایت کرد که ان الله یرفع بهذا القرآن اقواما و یضع به الاخرون. خداوند به همین قرآن بعض قومها را بالا میبردارد، مرتبه اونها را، و بعض قومها را به پایین میآورد. یعنی اونهایی که عملی به قرآن و عملی به اسلام و عملی به احکام و ارکان شریعت میکنند، مرتبه اونها را خدا به بالا میبردارد. و اونهایی که عمل به قرآن ندارند، منکرین قرآن هستند، منکرین اسلام و پیغمبر هستند، اونها را مرتبه اونها را پست میگذارد. مرتبه اونها را چی است؟ جای اونها دوزخ است. جای اونها جای فقط چی است؟ آتش است و در رنج عذاب. در حدیث قدسی خداوند جل جلاله باز در شأن قرآن و تالیان قرآن فرمود که من شغله قرآن عن ذکری و مسئلتی، کسی که مشغول شود به تلاوت قرآن، از ذکر مسئلت، یعنی دعا نکنه، مسئلت نکنه و ذکر هم نکند، به جای او تلاوت قرآن بکند. یعنی در جای ذکر، در جای نماز نافله و در جای مثلا دیگر عبادت ها فقط تلاوت قرآن بکند، خداوند جل جلاله گفت اعطیته افضل ما اعطی السائلین، عطا میکنم او را بهترین چیزی را که او سائلین، اون آدم هایی که دعا میکنن ذکر میکنن. و فضل کلام الله علی سائر الکلام کفضل الله علی خلقه، فضیلت کلام پروردگار بر دیگر سخنها، فضیلت سخن خداوند بر دیگر سخنها مثل فضیلت خداوند بر خلقش است. یعنی بجای دیگر عبادت ها از همه اون تلاوت قرآن خداوند دوست می دارد. در یک حدیث دیگر هم رسول اکرم می گفت که همچنان که یک آدم موسیقی را به تمام ذوق، رغبت و جان هوشش گوش میکنه با او معقول است، خداوند جل جلاله تلاوت قرآن از او زیادتر، از او برغبتتر گوش می اندازد او کسی را که تلاوت قرآن بکند. یعنی در همه مسجدها امروز الحمدلله قرآن ها هست. و مسجد که داخل شده پیش از وقت نماز باشد تا وقت نماز، به جای گپ دنیا، به جای یک گپ بیهوده، هر کس بگیرد قرآن را تلاوت کردن بگیرد. به هر یک حرفی او خداوند جل جلاله 10 حسنه عطا میکند.